تا حالا شده آخر روز حس کنی یه عالمه کار انجام دادی ولی هیچی به دست نیاوردی، هیچ دستاوردی نداشتی، به هیچ کدوم از کارات نرسیدی، انگار اصلا حواست نبوده، روزت تمام شده و تو هیچی نفهمیدی، اصلا نفهمیدی چطوری گذشتی؟ اگه برات این چیزا پیش اومده باید بگی مشکل از تو نیست، مشکل از عادتاته، عادتایی که مثل یه باطلاق وقت ما رو قورت میدن. امروز میخوایم 5 تا عادت مینیمالیستی ساده اما خیلی کاربردی رو بهتون بگیم که بتونی باهاشون زمانتو کنترل کنی، به دست بگیری زمان خودتو و از هدر رفتن جلوگیری کنی، از طرفی روز بهتری رو هم برای خودت بتونی بسازی. تا آخرین ویدیو با ما بمون، چون اینجا مثل همیشه صحبت از تغییرات واقعی، نه حرفای تکراری. سلام. من فرنازم. من مانیم. به مینیمالشیم شو خوش اومدید. مستقیم میریم سراغ این عادات مینیمالیستی خفن. 1. عادت به انتخاب هوشمندانه تعهدات. اگه جزء اون دسته از آدمایی هستی که خیلی زیاد قول میدی، خب مشکل از همینجا دقیقاً شروع میشه. بیا یه دقیقه فکر کنیم، اگه انتخاب کنیم که این همه قول ندیم و فقط کارایی رو قول انجامش رو بدیم که برامون مهمن یا توی اولویتمون قرار دارن، اینجوری چی میشه؟ خب استرسمون خیلی کمتر میشه و اینجوری زمان بیشتری داری برای انجام کارهایی که هم برات مهمن، هم راحت‌تر میتونی روشون تمرکز کنی و با کیفیت تحویلشون بدی. دقیقاً. نگران کارهایی که اصلا نیازی نیست انجام بدی هم نیستی، چون تو زندگیت وجود نداره، اصلا توی برنامه‌ت وجود نداره. زندگی ما تصور کنید مثل یه پازل، یه صفحه پازل انقدیه مثلا. دیدید دیگه این پازل‌ها هر کدوم جای مخصوص خودشونو دارن. یعنی در واقع تصور کنید ما هر کدوممون پازل منحصر به فرد خودمون رو داریم، با کارهای در واقع با پازل‌ها، با تیکه‌های مشخص و شخصی سازی شده خودمون، مخصوص خودمون. تصور کنید یه چیز خارجی، یه چیز اضافه از یه پازل دیگه بیارید هی بخواید بچپونید این تو، خب نمیشه، اصلا نمیره. ولی چون ما آگاه نیستیم هی میخوایم اینو جا بدیم. بعد یه دونه هم نیست، دو تا نیست، چهار تا نیست، 5 تا 6 تا 10 تا 20 تا فرض کنید کار اضافه، تعهدی که مربوط به ما نیست و ما میخوایم بچپونیم توی این پازله. ولی فقط کافیه که تیکه‌های مخصوص خودمون رو انتخاب کنیم، تعهدهای مخصوص خودمون رو انتخاب کنیم، با توجه به شناختی که از خودمون داریم روی اون پازل بچینیم، همه چی درست پیش میره. در واقع به نظر من کلید این ماجرا توجه به اون اولویت و معناه. ما اگه این دوتا رو همیشه یادمون باشه، خیلی میتونه تو انتخابامون مؤثر باشه و در واقع اون پازله رو میتونه قشنگتر بسازه. این موضوع ممکنه یه جای شما رو به اشتباه بندازه که فکر کنید اهمال کارید، چه میدونم کمالگرایید، اصلا تنبلید، آدم بی‌مسئولیتی هستید، یا هزاران داستان دیگه که مبتلا بهش نیستیم، ولی این موضوع باعث میشه که فکر کنیم مبتلاییم. به هر حال اگه فکر میکنید که این مشکلات رو دارید، اهمال کارید، کمالگرایید، تنبلید، ما قبلا برای همه اینا تکنیک گفتیم، تکنیکای خیلی آسون که به راحتی میتونید تغییرشون بدید. مجموعه توسعه فردی مینیمالیستی پلیلیست داریم داخل همین کانال یوتیوبمون که میتونید از اونجا همه این ویدیوها رو تماشا بکنید و تغییرات بزرگ ایجاد بکنید. 2. چند وظیفگی دشمن توه. عادت به متمرکز موندن روی یک کار. ذهن ما خیلی توانایی بالایی داره، ولی اشتباه نگیرید با اینکه فکر کنید مثلا 1000 تا کارو با همزمان میتونه انجام بده. شاید بتونه انجام بده، ولی تجربه ثابت کرده همزمان انجام دادن کارها نتیجه مطلوبی نداره. حتی شاید همه اون کارو پیش برن، به ته هم برسن در بهترین حالت، در ایدئال ترین حالت، ولی هیچ کدوم بهترین خودشون نباشن. معمولا این اتفاق میفته، گفتم در بهترین حالت، اصلا به ته نمیرسن، یا اینکه خیلی فرسوده میکنن، حال و روان ما رو به هم می‌ریزن. وقتی چند تا کارو با هم انجام میدید باعث خستگی ذهنی میشه، آشفتگی ذهنی میشه، احساس سنگینی، سردرگمی، همه اینا رو شما یه جا دارید حمل میکنید با خودتون. میبینید چقدر وحشتناکه از این زاویه وقتی نگاه میکنیم بهش؟ انگار مغز آدم هنگ میکنه. آره واقعا آیا عادلانه است این کارو با خودمون کردن؟ آیا بخشی از این موضوع در صورتی که خب لازمه با برنامه‌ریزی خب قابل انجامه. ما قبلا تکنیک درباره برنامه‌ریزی و استمرار در برنامه‌ریزی صحیح، اون چیزی که به ما نمیگن، حقیقتا قبلا تکنیک گفتیم راجبش، این بالا براتون میذاریم، حتما ببینید، قطعا به دردتون میخوره. 3. عادت به قانون 2 دقیقه، قانونی که ناجی زمانته. این قانون خیلی ساده است ولی هنوزم خیلی انجامش نمیدن. کلا قضیه اینه که هر کاری که زیر 2 دقیقه میتونی انجامش بدی، همین الان انجامش بده. مثلا همین الان اگه یه کار نیمه تموم داری، یک کار خونه داری، باید این لیوانو از اینجا جابجا کنی، نمی‌کنی، پیامتو می‌خوای جواب بدی نمیدی، همین الان جوابش بده، تموم بشه بره. و اگه این 2 دقیقه ها هی جمع بشن انجام نشن، یه کوه استرس بر آدم میسازن. آدم احساس میکنه که کلی کار نکرده داره، ولی میبینه تمام اینا رو میتونه تو 1 ساعت جمع
جمعشون بکنه، تموم بکنتشون. آره چون هی پشت سر هم جمع میشن، زیاد دیده میشن، اینطوری میشه. فکر کنم بهترین مثال برای اکثر ما ظرف شستنه. واقعا دیدید یه دونه ظرف توی ظرفشویی فکر میکنید که همون یه دونه است، چشتون رو میبندید با میکنید یهو میبینید کوهی از ظرفا اونجا خودشون نشون و شما دیگه نمیتونید برید سمتش. اصلا همون یه دونه رو اگه اول بشوید تمام دیگه هیچ وقت اون اتفاقی نمیفته. پس چی شد؟ فقط 2 دقیقه وقت داری که جلوی اون کوه رو، اون کوه استرس و اون کوه کارایی نکرده رو بگیری. اینو یادت باشه و توی همه کارا میتونی انجامش بدی. کارهایی که مربوط به حالا کار بیرون شغلت، مربوط به دانشگاه، درس، مدرسه، همه چی، کارهای خونه، توی همه چی کاربرد داره این قانون. جلوی اهمال کاری رو هم خیلی میگیره، یعنی کاملا مرتبطه با این داستان، چون یه قسمت خیلی بزرگش برمیگرده به اینکه ذهن پستپون میکنه، در واقع ذهن هی کارا رو میخواد بندازه عقب که سطح استرس خودش رو کاهش بده، ولی اینجوری هی کارهای تیک خورده افزایش پیدا میکنه و باعث میشه که شما از خودتون بیشتر راضی باشید و زمانتون هم هدر نره به خاطر اینکه نمیدونید باید چی کار بکنید. در نتیجه توی ذخیره انرژی و زمانتون خیلی میتونه موثر باشه. خیلی اعتماد به نفس میبره بالا. تو وقتی کار عقب مونده نداشته باشی، اصولا برنامه ریزی کلا اعتماد به نفس خیلی میبره بالا و تو وقتی به تک تک کارات میرسی، حتی کوچیک‌ترینشون، باز روی اعتماد به نفس تاثیر داره. این موضوع اهمال کاری که فرناز گفتم، تکنیک راجبش گفتیم و گفتیم چرا اصلا این اتفاق میفته که ما کارا رو عقب میندازیم و اهمال کاری میکنیم. دلیل این به صورت ذهنی توی سطح ناخودآگاه بهتون گفتیم و راهکارام بهتون دادیم. اون ویدیو رو حتما اگر دوست داشتید و اگه مسئله اهمال کاری دارید حتما ببینید. 4. عادت به ساختن کمد کپسولی. مطمئنا خیلیامون صبح که از خواب بیدار میشیم درگیر این لباس پوشیدن و سر کار میخواید برید، دانشگاه میخواید برید، مدرسه میخواید برید، هر جایی که میخواید برید، این موضوع لباس پوشیدن سر صبح واقعا اگر کنترل نشه به شدت رو اعصابه. شما 3 ساعت باید وایسی نگاه کنید، انتخاب کنید چی بپوشم چی نپوشم، این به این میاد اون به این. الان اگه حساسیت‌های بیشتری هم داشته باشی دیگه بدتر، بیشتر طول میکشه. اگه آدم بی‌حوصله‌ای باشی، اصلا حساسیت هم نداشته باشی، باز بدتر. یعنی هر چی دستت میاد برداری بپوشی، اصلا میدونی دیگه یه جورایی این موضوع به نظر من یه جوری بی‌احترامی به خوده، اینکه تو نتونی انتخاب کنی هر چیزی، ها نه فقط لباس، ولی خود این لباس خیلی مهمه. تو اولین کاری که صبح میکنی بعد از سال کارهای دیگه‌ات آماده میشی بری بیرون، اینه که لباس بپوشی دیگه، لباس خوب بپوشی، لباس تمیز بپوشی، جلوی آینه خودت رو ببینی، لذت ببری. این واقعا کمترین کاریه که ما در حق خودمون میتونیم بکنیم در حد معمولش. ولی بحث اینه که چطور میشه واقعا صبح پاشیم از خواب، کارامون رو بکنیم، لباسمون رو به راحتی انتخاب کنیم، قهوه‌مون رو بخوریم، چایمون رو بخوریم، صبحونه‌مون رو خیلی ریلکس بخوریم و با عشق، با حال خوب از خونه بزنیم بیرون. کمد لباس کپسولی عادت مینیمالیستا برای آزادی ذهن. یه کمد داری، تصور کن که یه سری لباس انتخاب شده مربوط به همون فصلی که توش قرار داری وجود داره. لباسای انتخاب شده‌ای که تعدادشون زیاد نیستن که سردرگمت بکنن. اینقدر خوب چیده شدن کنار هم دیگه، یعنی در واقع یه سری چیزا، آیتمای انتخاب شدن که بهت کمک میکنن که بتونی با تمام چیزهایی که اونجا وجود دارن ستشون بکنی. یعنی مثلا برفرض در نظر بگیر که 3 تا ست پاییزه داری. دیگه نیازی نیست، تو میدونی این 3 تا ست همشون با هم دیگه جور در میان. یعنی اگه از یه ستت خسته شدی میتونی ترکیبش بکنی با یکی دیگه و این 3 تا ست آماده توی کمدتن، مثل یه کپسول هر روز برش می‌ذاری، اینجوری میندازی بالا، میری سر کار و حالا هر کجایی که می‌خوای بری به راحتی، بدون استرس، بدون اتلاف وقت. البته اینو میتونی واسه خیلی چیزای دیگه هم به کار ببری، حالا فقط کمد لباس نیست. مثلا توی سفر، این اتفاق توی سفر من خودم خیلی از این استفاده می‌کنم و خیلی نتایج راحت و شگفت انگیزی داره. توی سفرم خیلی آسوده میشم. دوستان که با ما آشنا شدید، ما قبلا درباره روش‌های پاکسازی مینیمالیستی صحبت کردیم، اینکه چطوری بتونید لباساتون رو کم کنید، چجوری بچینید که حتی اگه لباس زیادی هم دارید توی کمد مثلا کوچیکی توی کشو، چطوری اینا رو بچینید که فضای بیشتری داشته باشید. اینا رو ما قبلا گفتیم. روش‌های مواجهه با پاکسازی مینیمالیستی هم گفتیم که چطوری اصلا ما مواجه بشیم با این داستان. همه اینا رو راجع بهشون صحبت کردیم. حتما اگر که علاقه دارید به این موضوع و می‌خواید که وسایلتون رو کم کنید، این ویدیوها رو حتما ببینید، خیلی کاربردیه. 5.
عادت به انتخاب و خرید چیزای با کیفیت. انتخاب چیزای با کیفیت یعنی وقت بیشتر، نه حالا فقط پول بیشتر. هر بار که داری یه چیز ارزون می‌خری، ارزون بی کیفیت منظورمه، ارزون با کیفیت نه. هر بار که داری یه چیز ارزون بی کیفیت می‌خری، در واقع داری یه بدهکاری زمانی هم برای خودت می‌تراشی. چون این وسایل بی کیفیت که خریدی قرار زودی خراب بشن و باید یه زمانی براش بذاری، یه پولی در بیاری حالا این وسط، یا یه زمانی بذاری بری بخریشون، تعویضشون بکنی، تعمیرشون بکنی. میدونی چی میگم؟ اما وقتی روی کیفیت سرمایه گذاری میکنی، انگار داری زمان بیشتری رو هم برای خودت میخری. به جای خریدن یه عالمه وسیله که فقط فضا رو پر میکنن، که یه بار اضافی روی دوشت میذارن، روی خریدن وسایل با کیفیت سرمایه گذاری کن. این کار نه تنها وقت تو برای پیدا کردن چیزای بی کیفیت دیگه برای جایگزین کردن اون وقت خراب شد هدر نمیده، بلکه باعث میشه که نسبت به وسایلت حس بهتری هم داشته باشی. پس از همین امروز وسایلی رو برای خریدن انتخاب بکن، لباسهایی رو برای خریدن انتخاب بکن که بهت هم حس بهتری میدن، هم کیفیت بهتری دارن، به جای اینکه بیخودی فضا رو فقط پر بکنن یا باعث بشن وقتت هدر بره، پولت هدر بره. در واقع زندگیتو سبک‌تر میکنن، حال خودتو بهتر میکنن و باعث میشن که به خودت و زندگیت ارزش بیشتری اضافه بکنی. خب توی این ویدیو 5 تا عادت مینیمالیستی خیلی خیلی کاربردی، ساده البته و یه جورایی میشه گفت جادویی اگر انجام بشه رو ما بهتون گفتیم. با این عادت‌ها میتونید زمانتون رو واقعا پس بگیرید. ما خیلی زمانمون از دست میدیم. با این عادت‌ها واقعا میتونید کنترل زندگیتون رو به دست بگیرید و زندگی شخصی سازی شده منظمی برای خودتون داشته باشید. زندگی که سرراسته، مشخصه، تکلیفش با خودش و خودتون و با همه چی با هم دیگه درسته، همه چی با هم دیگه روشنه. نکته‌ای که وجود داره انجام دادن ایناست، عمل کردن به ایناست. عادت ساختن کار خیلی ساده‌ایه، کار خیلی راحتیه. اگه فکر میکنید که ترک عادت یا ساختن عادت جدید کار پیچیده و سختیه، واقعا بذارید بهتون بگم در اشتباهید، سخت در اشتباهید. حتما ویدئویی که راجع به ترک عادت و مخصوصا ایجاد عادت‌ها و رفتار جدید ساختیم رو ببینید. اونجا بهتون گفتیم که چقدر به راحتی، چقدر ساده شما میتونید توی زمان کم یه عادت خیلی بد و خیلی سخت و کنار بذارید و یه عادتی که اصلا شاید براتون غیر قابل تصور باشه رو بسازید در سریع‌ترین و راحت‌ترین حالت ممکن. شما هم توی کامنت ها بهمون بگید که چه عادت‌هایی دارید که باعث میشه که بتونید زمانتون رو بهتر مدیریت کنید و از اتلاف زمانتون جلوگیری کنید. و اگه اینجور محتواها رو دوست دارید و یا براتون کاربردی بوده، برای خانواده و دوستاتون هم حتما بفرستید. مراقب خودتون باشید و یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی وقتی انتظار بهترینا رو نداشته باشید. دوستتون داریم.